اگر 2 تخم مرغ و 2 قاشق غذاخوری جای دو سر دارید، این دستور رو فقط در 5 دقیقه درست کنید. شما شگفت زده خواهید شد. مواد لازم: جوی دو سر یا جوی پرک 2 قاشق غذاخوری، 1/4 پیمانه شیر گرم اضافه میکنیم. شیر به این دلیل باید گرم باشه که به راحتی جوی پرک اون باز بشه. 3 دقیقه هم استراحتش میدیم تا به خوبی باز بشن. تخم مرغ 4 عدد، البته تخم مرغ من 2 عدده و جالبش اینجاست که داخل هر تخم مرغ 2 تا زرده وجود داره، بر همین شما 4 تا تخم مرغ استفاده کنید عزیزان. بعد از اینکه 2 تخم مرغ 2 زردمون رو اضافه کردیم، حالا همین موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. دوستان عزیزم، با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشه که من انگیزه بیشتر بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. پنیر خامی 1 قاشق یا به اندازه 30 گرم که من از این پاکت‌های کوچیک استفاده کردم که دقیقاً 30 گرمه، اما کاملا 1 قاشق غذاخوری میشه. بعد از اینکه پنیرمون رو اضافه کردیم، کمی موادمون رو مخلوط میکنیم و نمک به اندازه نصف قاشق چایخوری اضافه میکنیم. ادویه خوشمزمون آویشن به اندازه نصف قاشق چایخوری اضافه میکنیم و در آخر مخلوط میکنیم. داخل تابمون مقدار روغن میریزیم و سعی میکنیم روغن رو به همه قسمت ها برسه. بعد مایه آماده شدهمون رو داخل تابمون میریزیم. اجازه میدیم که به مدت 10 دقیقه روی حرارت کم بپزه. بعد از گذشته این زمان پنکیکمون رو برمیگردونیم تا سمت دومش هم به مدت 5 دقیقه بپزه. زمانی که هر دو طرف پخت، غذای خوشمزه ما آماده است. حالا میتونید داخل ظرف مورد نظرتون سروش کنید. شما فقط این رنگو ببین چقدر خوشگله، دیگه از طعمش که نگم. حالا به روش دلخواهتون برشش میزنین و به راحتی داخل ظرف میچینید. غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستور عمل خوشمزه و سریع. شما فقط بافت این غذا رو ببینید چقدر راحت و آسون پخته شد. خیلی خوشمزه است. این غذا رو میتونید با انواع سس ها هم سروش کنید. واقعا بی‌نظیره. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت در این کانال کاملا رایگانه، بدون پرداخت هیچ هزینه‌ای. این فرصت رو از دست ندین. اگر سوالی دارید حتما بپرسید، پاسختون رو خواهم داد. و از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. لطف کنین زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.